یه بنده خدای بود زشت بود، اینم خواستگار هیچ که برش نمیومد و بالاخره یه مردی پیدا شد گفت من اینو میگیرم. بالاخره یه آرایشگاهی آوردن تو خونه و دیگه هر چی تونست آرایش کرد و به دختره گفت والا من بیش از این نمیاد دیگه، حالا دوماد بپسندن نپسندن دیگه کار دست من نیست. تا گفت کار دست من نیست عروس گریش گرفت، پا شد رفت یه اتاق، در زد به هم، سجاده رو باز کرد، مهر کربلاتش بود، گفت حسین من سنم بالا رفته، به خاطر مشکلات صورت خواستگار ندارم، حل کو قصه رو. دستشو مالید به خاک کربلا، مالید به صورت، رفت حالا دوماد نشست. دوماد تا نگاش کرد انگار زیباترین زنای کره زمین اینه. 80 سال تقریبا اینها با هم زندگی کردن. هر وقت زنه میخواست بره بیرون مردم دستم چشمت کنه میده بود، از زیر قرآن زنه رد میکرد. ولی امام حسین کار خودشو کرد.